ستوده ای تو ای خدا، به من نگاهی داده ای تا بتوانم ببینمت در همه چیز، در همه کس. میبینمت اکنون در قامت برافراشته کوه ها، در صورت روشن خورشید، در لبخند سربی ماه میبینمت خدا، و نیز میشنوم تو را در رعد و صاعقه و صدای نرم جویبار. گلی که میشکفد تو را میبینم که رخ مینمایی، تو را حتی در ساقه شکسته یک علف نیز دیدم، تو را در جوانه ها، تو را در برگ ها، تو را در شکوفه ها دیدم بارها. در هر صدایی صدای آشنای تو هست، تو در باد میوزی و در آتش زبانه میکشی. چیزی نیست که تویی باشد از تو، آری خدا. من تو را در تمامی جامهای مبدلت به جا می آورم. ببین خدا، این که تو را می خوانم در تمامی آوازهای خویش، تو را می سرایم در همه شعرها، تو را زندگی می کنم در لحظه ها. از بس نزد هر چیز با تو بودم، اینک گل آفتاب گردان شدم، آفتاب شدم و باران، و حتی خدا آن ساقه شکسته آن علف منم، رودم منم، تپه ها، کوه ها، نورم، تاریکی نیست، هستی و نیستیم. آری چنینم من، از آن لحظه که خود را در آینه تو به تماشا نشستم.